امام علی رحمان تو کیت با گدایی در 32 سالی حکمرانیت در 32 سالی حکمرانیت تو تنها با گدایی حکومت داری کردگی گدایی دزدیدن خوردن حق 10 میلیون خوردن مال 10 میلیون انسان فروختن خوردن از پول مال مردم خودی مردم به قتل رسوندن به زندان بردن و دزدیدن خوردن تو کی رت دوام دادنی مردم سوال شما داد تو کی شما تحمل کردن یعنی چیز ده تو کجا شما تحمل میکنید سخنی زیبا زد مایلی گفت او در هر خاندان در اومدی مادر هر یک توجیک مادرش اوتره مثل فرزند او را دیوانه میگه امروز گرفتیم بریدین قایچیش کردن در رکلام و اینترنت